خدا تو رو دوست داره. تو سرت انداختی پایین دنبال دلت رفت. خدا تو رو دوست داره. من میشه اینو فهمید؟ یه سری چیزا رو با قلب باید درک کرد. اصلا بعضی چیزا قابل به زبان آمدن نیستن. شما عطر گل یاس رو توضیح بده ببینم. آقا یه نفر تو جلسه ما بگه عطر گل یاس چجوریه، توضیح بده. همتون بوییدید. یه قلبی هم نیست، حسی، مال حس شامه است. توضیح بده. این نمیشه توضیح داد. کلمه برای این خلق نشده در ادبیات بشر. آثارشو میگن نشاط آوره. ببین بگو چیه، نمیشه گفت. اصلا اینه. نگاه کن یه عطر بیار بگو اینه. دیدی؟ یه سری چیزا هم با قلب باید درک کرد. محبت رو باید با قلب درک کرد. خدا تو رو دوست داره. من میشه اینو فهمی؟ خب چه توضیحی؟ بالاترین استدلال ها رو بیار. چرا باید امام زمان پیامبر اکرم پرونده اعمال ما رو، حالا طبق آیه قرآن کسی به اهل بیت هم معتقد نباشه، طبق آیه قرآن پیامبر باید اعمال ما رو ببینه، پرونده اعمال ما رو ببینه. چرا هفته 2 بار لااقل باید پرونده اعمال ما به امام زمانمون عرضه بشه؟ این یه کار اداری روتینه. سرکشی میخوام بکنن. چیه دلیلش چیه؟ خب بگید برای من توضیح بدید. بیکارن باید وقتشون پر بشه. میشه؟ اصلا میشه شما یه هم چیزی تصور بکنید در ارتباط با حضرت ولی اثر الله له الفدا؟ یه دونه دلیل بیشتر داره. از بس به شما علاقه داره. محبت مادر به فرزند رو باید با قلب تجربه کرد. بعضی وقتا بچه‌ها هستن به مامانشون میگن که تو اون خواهر منو یا برادر من دوست داری، منو دوست نداری؟ مادره با تعجب نگاه میکنه میگه این چه حرفیه، من همه شما برام عزیزید. هر موقع دلت گرفت برو مناجات کن در خونه خدا، بگو که خدایا قلب ما رو ول کردی، آشغالدونی شده قلب ما. چند بار وقتی که قساوت قلب داری وایستادی با خدا چند دقیقه این حرفا رو زدی قلبتو باز نکرد؟ چند بار؟ من حاضرم تو میلیاردها انسان بیستم بگم یه نفر تو این جمع بیاد بگه که من چند بار رفتم قلبم و خدا نوازش نمی کرد نرم بشه، قساوت داشت، اشکم نمی اومد، دوست نداشتم ذکر رو، دوست نداشتم خدا رو، دوست داشتم گناه و دوست داشتم غفلت و دوست داشتم هوس بازی رو، همون حال رفتم در خونه خدا. یه نفر تو میلیارد آدم بلند شه بگه وایسادم گفتم خدایا قلب ما دور انداخته شده، قلب ما هری به درد نمیخوره. خدا جواب نداد، خدا ناز نکرد دل تو سرتو انداختی پایین دنبال دلت رفتی. خدای این احساس بد تو دل من هست، درستش نمی کنی، درستش کن، خواهش میکنم. درستش نکنی نمیام، درستش نکنی نمیام، درستش نکنی آدم نمیشم، درستش نکنی گناه میکنم. خدا تو رو دوست داره. تو سرتو انداختی پایین دنبال دلت رفتی.